سلامك مسك. به نام عزت پاک با عرض سلام و ادب و احترام. آیا میخواهی هر روز یک صدقه بدهی؟ اگر این رو بخواهی حدیثی زیرین را گوش بده. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کاری پسندیده و خوب صدقه است. یعنی هر آن کار خوبی که ما انجام میدهیم، خواه یاری دادن باشد، خواه به کسی چیزی را مشورت دادن باشد، خواه صدقه مالی باشد و حتی این که لبخند برای برادر مسلمان باشد، این هم صدقه حساب می شود. پس ما می توانیم هر روز یک کاری خوب را انجام بدهیم و انشاءالله این کاری خوب صدقه حساب شده در نامه اعمال هر یک ما ثواب نوشته می شود. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.